سلام به همه دوستان عزیز و مهربونم. خیلی خوش اومدید به یه ویدیو جدید از کانال من. امادیتو جاییه که با کمک خدا و همچنین عشق و حمایت شما داره روز به روز بهتر و بزرگتر میشه. پس باید بگم این کانال دیگه متعلق به خودتونه. این ویدیو کمی طولانیه ولی قول میدم که توش کلی آفتاب، دریا و زیبایی ببینید. قراره تا جایی که بتونم اطلاعات جامعی از کشور زیبای یونان و به خصوص جزیره دوست داشتنی سانتورینی رو تقدیم حضورتون کنم. همچنین این فرصت رو دارم که در بین اطلاعات مهم از سانتورینی کمی از خودم بگم. اینکه چرا تصمیم به مهاجرت گرفتم، چرا سفر میکنم، هدفم از فعالیت توی یوتیوب چیه و اصلا چی شد که به فکر ساختن این کانال افتادم. قراره براتون از تجربیاتم بگم، از ماجراهایی که در گذشتم در اوکراین و هلند برام اتفاق افتاد، خاطرات تلخ و شیرینی که شاید به درد دوستان نوجوانم بخوره و کمک کنه توی مسیر زندگیشون و برای دوستان دیگه تداعی خاطرات باشه. در حال حاضر من دو نوع ویدیو توی کانالم منتشر میکنم، یکی درباره مسائل مهاجرتی و دیگری ولاگ‌های گردشگری. از شما میخوام که حتما در قسمت کامنت ها بگید کدوم نوع ویدیو رو بیشتر دوست دارید، یا اگه ایده خاصی به ذهنتون میرسه حتما با من به اشتراک بذارید. نظرات شما برام خیلی مهمه و کمک میکنه تا بهتر بشم. خب حالا برسیم به شهر فوق زیبا و رویایی سانتورینی. سانتورینی بدون شک یکی از لوکس‌ترین و در عین حال با احساس‌ترین نقاط جهانه. راستش رو بخواین هیچ وقت فکر نمی‌کردم این جزیره واقعاً اینقدر زیبا باشه. باور کنین حتی از عکس‌ها و فیلم‌هایی که قبلا دیده بودم هم زیباتره. مثل همیشه از تاریخ شروع میکنم. سانتورینی یکی از اون جزایر شگفت‌انگیز یونانه که تاریخچه خیلی جالب و پرماجرایی داره. این جزیره بعد از یه فوران آتشفشانی بزرگ حدود 3600 سال پیش شکل گرفت. این فوران اونقدر عظیم بود که شاید بزرگترین فوران تاریخ محسوب میشه و تمدن مینوسی ها رو توی این جزیره نابود کرد. بعضیا حتی میگن این اتفاق میتونه منشأ افسانه گمشده آتلانتیس باشه. بعد از این فوران سانتورینی به شکل امروزی خودش در اومد. یه جزیره با خط ساحلی دایره‌ای که دور تا دور دهانه آتشفشان رو آب گرفته. این تاریخ پر رمز و راز سانتورینی رو به یه جای خیلی خاص تبدیل کرده که هر گوشش یه داستان داره. اگه بخوام دقیق‌تر یا علمی‌تر توضیح بدم، برای اینکه بفهمیم فوران آتشفشانی سانتورینی چطور بوده، باید از روی نقشه بهتون نشون بدم. این فوران اینجا که اون موقع اسمش ترا یا فرا بود رخ میده که باعث میشه مرکز جزیره فرو بریزه و یه کاسه بزرگ به وجود بیاد که اسمش هست کالدرا. دیوارهای این کالدرا همون صخره‌هایی هستن که امروز می‌بینیم و جزیره‌های کوچیک اطرافش بقایای همون فورانه. پس در واقع سانتورینی همون باقی مونده از اون فوران عظیمه. اگه بخوام کمی احساسی تر بگم، باید اعتراف کنم که زندگی کردن یا حتی قدم زدن در مکانهای تاریخی که توسط فرآیندهای طبیعی شکل گرفتن برای من انرژی عجیبی به همراه داره. یه نوع حس تسکین، یه حس درمانگر که گویا مرهمیه بر زخم‌های روح، زخم‌هایی که از زندگی در شهرهای سرد و رباتیک اروپای غربی به جا مونده. در اونجا انسان‌ها از نظر من دیگه زندگی نمی‌کنن، بلکه فقط وقت می‌گذرونن و در انتظار تغییرن، تغییری که حتی نمی‌دونن چیه. در طول 3 سال زندگی در هلند با چشم خودم دیدم که چطور انسان‌ها به موجوداتی بی‌احساس و عاری از هر گونه اخلاق و عشق تبدیل شدن. انگار که سرزمین‌های شمال و غرب اروپا قدرت دارن تا ژنتیک و ذات انسان‌ها را دگرگون کنن. اگه بخوام چیزی اضافه کنم، باید بگم که شاید این مکان‌های طبیعی و تاریخی ما رو به یاد ریشه‌هامون میندازن. جایی که انسان‌ها هنوز با طبیعت پیوندی عمیق داشتن. جایی که زندگی هنوز معنایی فراتر از گذراندن زمان داشت. وقتی در چنین جاهایی قدم میزنم، انگار که طبیعت دستم رو میگیره و آروم آروم منو به سمت یه دنیای گم شده میبره. دنیایی که در اون هنوز انسان بودن معنای عمیق‌تر از صرف بقا داره. در اون لحظه گویی طبیعت به من میگه که این احساس حقیقتیه که باید همواره در دل داشته باشم. آرام، رها و غرق در حس زندگی. اینجا در آغوش طبیعت میتونم دوباره خودم رو پیدا کنم. به یاد بیارم که زندگی فقط گذر زمان نیست، بلکه جستجویی برای کشف زیبایی‌ها و ارتباط عمیق با جهانه. هر قدمم یادآور این حقیقته که زندگی یه سفره، نه مقصد، و هر لحظه فرصتی برای تجربه عشق و احساس درخشان زندگی. Thank you so much, sir. Thank you. در شهرهای بیروح و ماشینی امروز انگار که انسان‌ها به سایه‌های از خودشون تبدیل شدن، موجوداتی که دیگه عشق و احساسات رو نمیشناسن، فقط روزها رو میشمارن و منتظرن، بیان که بدونن منتظر چی هستن. شاید این فضاهای طبیعی و تاریخی آخرین پناهگاه ما باشن، جایی که هنوز میتونیم صدای واقعی قلبمون رو بشنویم و به یاد بیاریم که چه چیزی ما رو انسان میکنه. اینها افکار و فلسفه من در دهه سوم زندگیمه، احساسات و مشاهداتم از زندگی پیرامونم که خواستم با شما به اشتراک بذارم. من از
از نوجوانی به مسافرت علاقه‌مند بودم و دوست داشتم دنیا رو کاوش کنم، اما حالا این علاقه برای من به ضرورت تبدیل شده. دیگه نمیتونم بیشتر از 2 ماه در اروپای غربی بمونم و مدام باید برای تجدید قوا سفر کنم تا همچنان که گفتم آرامش و تسکین رو تجربه کنم. قبل از اینکه از این بحث بگذرم باید بگم که شما در نهایت به چیزی تبدیل میشید که همیشه آرزوش رو داشتید. پس بسیار مواظب آرزوهاتون باشید تا خدای نکرده هیچ وقت پشیمون نشید. حالا از فلسفه و احساساتم که بگذریم میرسیم به زندگی شبانه در سانتورینی. سانتورینی تنها جزیره آروم با مناظر زیبا نیست، بلکه شب‌هاش هم واقعا دیدنی‌اند. اگه اهل شبگردی و خوشگذرونی هستی باید به معروف‌ترین جاهاش یعنی فیره پایتخت جزیره سر بزنی. اینجا میتونی از بارهای شلوغ و پر انرژیش با موزیک زنده گرفته تا کافه‌های دنج و رستوران‌هایی که نمای خیره کننده از غروب سانتورینی دارن لذت ببری. شب که میرسه جزیره چهره کاملا متفاوتی به خودش میگیره. شب‌هایی که حسابی تو خاطراتت میمونه. یکی از تجربه‌های خاص در سانتورینی تماشای غروب آفتاب از بالای صخره‌ها با نوشیدنی تو دستته. این لحظه با آرامش و زیباییش رو تا عمر داری فراموش نمی‌کنی. سانتورینی پر از جاذبه‌های معروفه، ولی یه سری جاهای کمتر شناخته شده هم داره که واقعا ارزش دیدن دارن. مثلا روستای پیرگوس که برعکس شهرهای توریستی مثل اییا یا فیره هنوز بکر و آروم مونده. تو پیرگوس میتونی از خیابون‌های سنگ‌فرش شده و معماری سنتی یونان حسابی لذت ببری. یه جای دیگه هم هست به نام ساحل سرخ که با صخره‌های سرخ رنگ و آب زلالش یه منظره فوق‌العاده بهت میده. سانتورینی با اینکه جزیره کوچیکیه ولی فرهنگ غنی و خاصی داره. مردمش هنوز به آداب و رسوم قدیمی خودشون پایبندن و اگه خوششانس باشی و توی یکی از جشن‌هاشون شرکت کنی میتونی از نزدیک با حال و هوای خاص اونجا آشنا بشی. جشن‌های مذهبی به ویژه در تابستون با کلی رقص، پایکوبی و موسیقی زنده برگزار میشه و واقعا دیدنیه. جشن تراپانا یکی از مهمترین جشن‌های محلیه که به مناسبت برداشت انگور و تولید شراب برپا میشه. در این جشن مردم دور هم جمع میشن، شراب محلی می نوشن و از موسیقی و رقص لذت میبرن. راستی از شراب صحبت کردیم، پس اجازه بده کمی توضیح بدم. سانتورینی به خاطر تولید شراب‌های با کیفیتش معروفه و این جزیره یکی از بهترین نقاط یونان برای تولید شرابه. آب و هوای خاص، خاک آتشفشانی و روش‌های سنتی کشت انگور باعث شده که شراب‌های سانتورینی طعم و عطر منحصر به فردی داشته باشن که در ویدیوهای کوتاهی که در کانال میذارم بیشتر به طعمشون اشاره کردم. به طور کلی 3 نوع شراب معروف در این جزیره رو براتون معرفی میکنم. البته امیدوارم بتونم تلفظشون رو درست بگم. یکی از معروف‌ترین و محبوب‌ترین انگورهای سانتورینی آسیرتیکوه. این شراب سفید طعمی تازه و میوه‌ای داره و معمولاً با طعمی نمکی و معدنی همراهه. مناسب برای غذاهای دریایی و سالاد. آتیری اسم یه انگور سفید دیگه است که در سانتورینی کشت میشه و شراب نرم و معطری تولید میکنه. این شراب معمولاً به صورت خنک و تازه مصرف میشه. وینسانتنو که من خودم عاشقشم یه شراب دسر مشهوره که از انگورهای خشک شده تولید میشه. طعم شیرین و غنی داره. وینسانتنو معمولاً به عنوان دسر سرو میشه و طعم‌های ملایمی از عسل، میوه‌های خشک و ادویه داره. یکم از روش‌های تولیدش هم براتون میگم. انگورهای سانتورینی به دلیل خاک آتشفشانی و شرایط خاص آب و هوایی معمولاً به روش سنتی کاشته میشن. در این روش انگورها رو به فرم دایره‌ای و نزدیک به زمین قرار میدن تا در برابر باد و آفتاب محافظت بشه. و در آخر باید بگم شراب در زندگی روزمره مردم سانتورینی و مراسم‌های محلی نقش مهمی داره. در جشن‌ها و مراسم مذهبی شراب محلی به عنوان نماد خوششانسی و شادی مورد استفاده قرار میگیره. از شراب که بگذریم، غذاهای محلی هم که دیگه جای خود دارن. امیدوارم بتونم تلفظ بعضی از این غذاهای معروفش رو درست بگم. یکی از معروف‌تریناشون اینا هن: فاوای سانتورینی یا توماتو کفتت، دلمه و سیفنوس. سیفنوس یه نوع خوراک با گوشت و سبزیجات. دلمه هم که ما خودمون ایرانی‌ها داریم. حالا یه سری نکات مهم رو میخوام باهات به اشتراک بذارم تا بتونی از سفرت به این جزیره زیبا بیشترین لذت رو ببری. بهترین زمان برای سفر به سانتورینی از آوریل تا اکتبر، چون هوا معمولا مطبوعه و گرمه و میتونی از همه جا لذت ببری. زمستون ها توی سانتورینی تقریبا معتدل و دمای هوا بین 10 تا 15 درجه است، ولی خبری از توریست های پرشور تابستونی نیست. بیشتر مغازه ها و رستوران ها تعطیل میشن و جزیره خیلی خلوت میشه. حتی باید بگم که زندگی اینجا توی زمستون ها یکم سخت‌تر میشه، چون بارون های
زیاد و شیب تند محلات رفت و آمد رو سخت میکنه. ولی با این حال هنوز هم توریستایی هستن که دنبال یه تجربه متفاوت و خاص از سانتورینی توی این فصل هستن. از نظر من بهترین زمان برای سفر به این جزیره اواسط سپتامبره. هوا توی این موقع از سال خیلی مطبوعه و تعداد توریستا هم کمتره، پس میتونی از همه چیز بهتر لذت ببری. برای اقامت توصیه میکنم هتل‌های بوتیک یا خونه‌های سنتی رو انتخاب کنی، چون اون حال و هوای خاص سانتورینی رو بهت بهتر منتقل میکنه. اگر قصد داری غروب معروف سانتورینی رو ببینی باید بری اویا، که البته دوستان یونانی به من گفتن باید بگم اییا، ولی بدون که خیلی شلوغ میشه، پس بهتره زودتر بری و یه جای خوب پیدا کنی. برای جابجایی توی جزیره هم میتونی از اتوبوس، تاکسی یا یه موتورسیکلت کرایه‌ای استفاده کنی. مثل همیشه در قسمت آخر ویدیو چکلیست قیمت‌ها رو کامل بهت میگم، اما قبل از اون میخوام یه مقایسه کوچیک انجام بدم که متوجه بشی چرا سانتورینی اینقدر خاصه. اگه بخوام با جزایر دیگه یونان مقایسهش بکنم، مثلا میکونوس بیشتر به خاطر شب‌های پرجنب و جوشش و سواحل شنیش معروفه، اما سانتورینی با اون دهانه آتشفشانی پر از آب و مناظر عجیب و غریبش یه چیز دیگه است. کریت با تاریخ و آثار باستانیش تجربه فرهنگی عمیق‌تر ارائه میده، ولی سانتورینی ترکیبی از همه چیزه، هم تاریخ، هم طبیعت خیره کننده و هم فرهنگ منحصر به فرد. برای همین سانتورینی مقصد خاصه که نمیشه با جای دیگه مقایسش کرد. این جزیره همه رو به خودش جذب میکنه، از عکاسا گرفته تا کسایی که دنبال آرامش و زیبایی ان. حالا برسیم به قیمت‌ها. البته خودت میدونی که سفر کردن مثل سبک زندگیه. هر کسی با توجه به درآمد، سبک زندگی و ترجیحات خودش میتونه تجربه متفاوتی از سفر داشته باشه. قاعدتاً کسانی که مدام در حال سفرن و درآمدشون شاید کمتره، بیشتر به هاستل‌ها و اقامتگاه‌های اقتصادی رو میارن تا هزینه‌شون پایین بیاد. برخی از مسافران اقتصادی حتی اقامتگاه‌هایی رو انتخاب میکنن که امکان آشپزی داشته باشن تا با پختن غذاهای خودشون هزینه‌ها رو باز هم کمتر کنن. زندگی در هاستل‌ها شاید برای بعضیا سخت و گاهی خطرناک به نظر بیاد، به خصوص اقامت در اتاق‌هایی که ممکنه 6 تا 12 نفر در یک اتاق باشن. اما همین تجربه ها میتونه تاثیرات مثبتی هم داشته باشه. مثلا ممکنه در همین هاستل ها دوستانی پیدا کنی که مثل خودت عاشق مسافرت هستن و اگه خوش شانس باشی سفر رو برات راحت‌تر و حتی جذاب‌تر کنن. در مقابل کسانی رو هم میشناسم که سالی یه بار سفر میکنن، ولی اون یه بار باید حسابی لوکس و به یاد موندنی باشه. پس انتخابشون هتل‌های 5 ستاره و رستوران‌های سطح بالاست. چقدر هوا گرمه. فکر کنم تقریبا 40 درجه است. استخران نگاه کنید. باورتون نمیشه این چند روز که اینجا نه زبان آلمانی شنیدم نه هلندی، یکم فرانسوی شنیدم. البته فرانسویایی که نه مال فرانسه، مال کانادا. اینجا بیشتر آمریکایی‌ها، انگلیسی‌ها و بریتیش‌ها میان، چون گرونه. آلمانی‌ها و هلندی‌ها پول ندارن بیان. ولی خیلی قشنگه. بعد اینجا خیلی هم مرسومه که انعام بدی. خیلی برخلاف هلند و آلمان که کسی مثلا انعام نمیده و کسی هم ازت درخواست نمیکنه، اینجا خیلی مرسومه. و یه نشونه دیگه که آمریکایی اینجا زیاد میاد به خاطر همین، چون که اونا هم که انعام دادن توی کالچرشونه. امیدوارم صدام خوب بیاد چون میکروفون رو وصل نکردم. خیلی گرمه.
یکی از برنامه‌هام وقتی که چند هزار نفر بشیم، حالا دقیقاً هنوز راجبش فکر نکردم، ولی دوست دارم چند هزار نفر که شدیم، کسایی که حالا اروپا هستن، چرا میگم اروپا؟ چون راحت‌تره براشون که این کارو بکنن. دوست دارم به چند نفر از سابسکرایبرهای عزیز، من دوست ندارم این کلمه رو، از دوستان عزیز، دوستای عزیزم که منو فالو میکنن، دعوت کنم که با هم دیگه بریم حالا جای زیبای اروپا رو با هم دیگه بگردیم و ولاگ بگیریم. یه همچین کاری رو دوستان انجام دادن توی صنعت یوتیوب فارسی، ولی خب پول میگیرن و مثلا میبرن سفر. من نمیخوام پول بگیرم، فقط به عنوان دوست با هم دیگه بریم و هم مسافرت بریم، همین که ولاگ بگیریم برای دوستای دیگه‌مون بذاریم. من قبلا سفر زیاد میرفتم، ولی هیچ وقت اینجوری یه مسئولیتی روی دوشم نبود که الان دیگه مثل الان باشه. الان هر جا که میرم به فکر شما، باید فیلم بگیرم به شما نشون بدم. بس یه نظر کیفیتی تغییر ببینید کرده یا نه، چون که این دیگه اینستا 360 X3 نیست، X4 جدیدشو خریدم به عشق شما که بهترین کیفیت رو بگیرم بهتون نشون بدم. دیگه چه زیباست. خوشبختانه من دوستان مختلفی دارم که هر کدوم سبک سفر و دیدگاه خاص خودشون رو دارن. این تنوع به من فرصت داده تا از هر کدومشون چیزهای یاد بگیرم و دیدگاهم رو بازتر کنم. وقتی باهاشون سفر میکنم یا درباره تجربه‌هاشون صحبت میکنم، میبینم چقدر مهمه که سبک سفر خودمون رو بشناسیم و بر اساس اون برنامه‌ریزی کنیم. بنابراین تو این قسمت میخوام یه چک لیست از قیمت‌های مختلف برای انواع سبک‌های سفر به سانتورینی رو برات بگم. اینجوری میتونی بهتر تصمیم بگیری که چجوری برنامه‌ریزی کنی، چه جاهایی بری و چطور هزینه ها رو مدیریت کنی. حالا با توجه به سبک‌های مختلف سفر، یه سری قیمت‌ها و پیشنهادات رو برات به اشتراک میذارم. قیمت‌ها برای اقامتگاه اقتصادی مثل هاستل ها یا ایر بی ام بی حداقل از 19 یورو برای یه تخت در یه اتاق 8 نفره در ماه سپتامبر شروع میشه که نسبت به ماه‌های دیگه ارزون تره. یه اتاق مجزا در فیرا تقریبا از 50 یورو شروع میشه. اتاق من تقریبا شبی 150 یورو همراه با صبحانه بود. البته من تخفیف داشتم و باید بگم که این یکی از بهترین هتل‌هایی بود که تا حالا در اون اقامت داشتم. هتل آسیمینا در بهترین نقطه فیرا قرار داره و علاوه بر کیفیت و تمیزی، کارکنان فوق‌العاده‌ای داره که با جون و دل به مهموناشون رسیدگی میکنن. هرگز این هتل رو فراموش نمیکنم و حتما به اینجا باز خواهم گشت. هزینه‌های مربوط به رستوران‌های محلی در مقایسه با سایر شهرهای توریستی اروپا متوسط رو به بالاست. تقریبا یه وعده غذایی برای 2 نفر با نوشیدنی 50 الی 60 یورو به بالا هزینه داره. همچنین رستوران‌های لوکس زیادی هم وجود دارن که اگه بخوای غذای دریایی نوش جان کنی، باید حداقل 100 یورو کنار بذاری. البته مغازه‌های ساندویچی هم هستن که با 10 الی 20 یورو میتونی ساندویچ‌های خوشمزه نوش جان کنی. در اینجا رسم انعام دادن وجود داره، پس بهتره 5 تا 15% از مبلغ کل صورت حساب رو به عنوان انعام در نظر بگیری. هزینه‌های جابجایی در جزیره. قیمت اجاره ماشین‌ها تا اونجایی که من دیدم از روزی 30 الی 40 یورو برای ماشین‌های کوچیک شروع می‌شد. از بحث هزینه‌ها که بگذریم، میرسیم به سوالاتی که در بخش کامنت‌ها از من پرسیده بودید، مثل اینکه اهل کجای ایران هستم، چرا مهاجرت کردم، چرا از هلند بدم میاد و شغلم چیه. خب من اماده هستم و تا 16 سالگی ایران زندگی کردم. متولد شهر زیبا و شاعرانه شیراز هستم. شهری که متأسفانه زیاد در اون زندگی نکردم، ولی یه حسی بهم میگه که هرچند دیر ولی یه روز برمیگردم و تو کوچه‌های زیبا بهار نارنجش قدم میزنم. از 13 سالگی شروع به نوشتن ترانه بیشتر برای دل خودم و خاطراتم کردم و به نوعی علاقه‌ای به نوشتن در من شکل گرفت. اگه بشه اسمش رو استعداد گذاشت، این رو مدیون شیراز هستم. باور دارم هر کسی که شیراز به دنیا اومده دستی در نوشتن داره. از طرفی من بزرگ شده آبادانم، جایی که نیازی به هیچ تعریفی نداره و اجازه بده نگم که چه چیزی در وجودم رو مدیون آبادانم. فقط به این بسنده میکنم چیزی که عیان است چه حاجت به بیان است. آبادان شهر منه، شهری که اگه بخوام در چند
چند کلمه توصیفش کنم اینا هستن: آفتاب، معرفت، ریتم و دلتنگی. اما اگه بخوام دلیل مهاجرتم رو بگم خیلی ساده است. دوست داشتم دنیا رو ببینم. فکر می‌کردم موفقیت در رفتنه. حالا اینکه این فلسفه درست بوده یا نه قابل بحثه و در ویدیو دیگه‌ای درباره‌اش صحبت می‌کنم. راجع به هلند باید بگم خیلی وقت نظرم رو جور دیگه‌ای بیان می‌کنم. دیگه نمیگم چیزی بده یا خوبه. ما هیچ وقت نمیتونیم بگیم مرسدس ماشین بدیه، ولی میتونیم بگیم من به این دلایل خوشم نمیاد یا میاد. هنر در اینه که بتونیم از قلب و مغزمون استفاده کنیم و طبق احساسات و منطق خودمون تصمیم بگیریم و چیزهایی رو انتخاب کنیم. هلند به دلایلی که در ویدیوهای متعددی گفتم جای مناسبی برای من نبوده و نیست. شاید برای شما بهشت باشه، ولی امیدوارم اگه جایی یا چیزی رو انتخاب میکنید بنا به دلایل و سلیقه خودتون باشه، نه اینکه چون راجبش خوب میگن شما اونجا رو انتخاب کنید. معلوم میشه که چقدر اینجا شیب داره. در آخر باید بگم گرفتن ویزا و رفتن و رسیدن به یک کشور موفقیت حساب نمیشه. اینکه کسی ویزا بگیره و بتونه چند ماه یا چند سال در یک کشور اروپایی غربی دووم بیاره موفقیت نیست. در کشورهای اروپایی غربی مثل آلمان، هلند یا اسکاندیناوی شما هیچ وقت بی خانمان نخواهید شد و هیچ وقت کارتون خواب نمیشید، چون دولت‌ها سوشیال هستن. تأکید میکنم گرفتن ویزا به معنی دستیابی به موفقیت یا پوز دادن به دوستانتون نیست. موفقیت اینه که شما در اون کشور به هر چیزی که براتون یه روزی آرزو بوده برسید. یه زندگی آبرومندانه داشته باشید. از اونجایی که مادیات برای من مهم نیست، نمیگم حتما باید ماشین یا خونه بخرید، ولی باید جوری زندگی کنید که خودتون در آسایش باشید و خانواده تشکیل بدید. اون موقع میتونید بگید من موفقم، هرچند که پوز دادن اصلا کار شایسته‌ای نیست، ولی اون موقع است که حتی میتونید به خودتون پوز این چیزا رو بدید. به انتهای این ویدیو نزدیک میشیم، اما حرفای زیادی برای گفتن دارم. یکی از دلایل اصلی که به ساختن این کانال رو آوردم همین نیاز به ارتباط دوباره با طبیعت و انسانها بود. احساس کردم که از طریق سفر و به اشتراک گذاشتن تجربیاتم میتونم نه تنها خودم رو دوباره پیدا کنم، بلکه شاید بتونم به دیگران هم کمک کنم تا معنای عمیق‌تری از زندگی رو کشف کنم. در قسمت بعدی با هم به آتن سفر میکنیم و از دلایل کوچم از هلند و یافتن خانه‌ای در جنوب اروپا براتون بیشتر میگم. در نهایت این کانال برای من چیزی فراتر از یه پلتفرم برای اشتراک گذاری ویدیوهاست. اینجا مکانیه برای بیان تجربیات و احساساتم، برای ارتباط با شما دوستان عزیز و برای یافتن همسفرانی که به دنبال چیزی بیشتر از گذراندن روزمره ها هستن. مرسی که این ویدیو رو تماشا کردی، مرسی که همراه من سفر میکنی و مرسی که کنارم هستی. اگه هنوز اینجایی و تا اینجا این ویدیو رو دیدی، ازت میخوام که حتما نظرات و تجربیات خودت رو با من به اشتراک بذاری. هر نظری که دارید، هر ایده‌ای که به ذهنتون میرسه برای من ارزشمنده. در نهایت این کانال متعلق به شماست و با کمک شماست که میتونه روز به روز بهتر و بزرگتر بشه. تا ویدیوی بعدی مراقب خودت باش و زندگی رو با عشق و احساسات ناب سپری کن. تا دیداری دیگه.